سلام، من سمرم. خوش اومدیم به سمر سیکرت تاچ. امروز میخوایم با همدیگه یه سالاد سیب زمینی به همراه خرچنگ و گوشت درست کنیم. اگه تا الان کانال رو سابسکرایب نکنین لطفاً حتما این کار رو انجام بدین. برای این سالاد سیب زمینی احتیاج داریم. فقط فوت و فن سیب زمینی برای اینکه زود حاضر بشه اینه که سیب زمینیتون رو با پوست خیلی خوب بشورین. همونجوری 4 قسمتش کنین، تو آب با نمک بذارین بپزه. قول میدم زود حاضر میشه. ژامبون بوقلمون داریم. شما حالا میتونین از ژامبونی هم که خودتون دوست دارین استفاده بکنین. کراب استیک داریم. اگه اهل سوشی خوردن باشین معمولا این کراب استیک ها رو دیدین. خرچنگه. اگه نتونستین پیدا کنین از میگو استفاده کنین. گوشت قرمز داریم. من از راسته گوساله استفاده کردم که اینجا دارین میبینین. مایونز داریم. سس خردل که هم به مزهش کمک میکنه هم یه کوچولو خوش رنگش میکنه. گوشتا رو ببینین من توی چه اندازه‌ای خورد کردم. به صورت نواری برشای کوچولو بهشون زدم. الان دارین تو ویدیو اندازش رو میبینین. با یه دستمال کاغذی آشپزخونه رطوبت گوشتا رو کامل بگیرین. یعنی نمیخوایم اصلا خیس باشه. بعد بهشون آرد اضافه میکنین. آردو که اضافه کردین با دست یه کوچولو ماساژش بدین. به خاطر اینکه میخوایم انقدر آرد اضافه بشه بهش که دیگه رشته های گوشتتون به هم دیگه نچسبه. پس میزان آردتون باید اینطوری مشخص بشه. آرد بهش اضافه میکنین، با دست اینا رو مخلوط میکنین تا زمانی که دیگه گوشتا نچسبه. برای خورد کردن سیب زمینی ها من عاشق این سالادم، به خاطر اینکه نه نیاز داره رنده بکنین نه خیلی هم کوچولو خوردش بکنین. سالادش کلا یه سالاد چانکیه، یعنی تیکه های درشت توش داره. پس سیب زمینی ها رو تو تیکه های درشت، این تیکه هایی که دارین اندازه‌ای که من خورد میکنم میبینین، بریزین توی کاسه بزرگ. کاسه بزرگم برای اینکه هم زدنتون راحت باشه. کراب استیک ها رو که دارینم تو این قطع خورد بکنین. یا اگر از میگو استفاده میکنین میتونین آب پز بکنین یا اینکه یه تفته کوچولو بدین، میگوی پلویی سایز کوچولو. ژامبون بوقلمونم به صورت نواری من خورد میکنم. باز حالا شما میتونین از ژامبونی هم که سلیقه خودتونه استفاده کنین. مهمترین مسئله این سالاد اینه که بخش دریایی توش هست، گوشت سفید و گوشت قرمز، هر 3 جور پروتئین توشه. اینا رو هم خورد بکنین و اضافه کنین به سالادتون. حالا بریم ببینیم گوشتا رو چجوری درست بکنیم. یه فوت و فن خوب اولش همون بود که آرد زدیم. ببینین دیگه گوشتا به هم دیگه نچسبیده، یعنی میخوایم این شکلی بشه. بعد توی ماهیتابه من از ماهیتابه مدل گریل دارم استفاده میکنم. روغن کنجد و کره اضافه کردم که باعث بشه کرمون نسوزه. موقعی که خوب داغ شد ماهیتابتون، وقتشه که گوشتا رو اضافه کنین. من 2 تا حبه سیرم همینطوری درسته کنارش انداختم. گوشتا رو که اضافه کردین باعث میشه که خیلی خیلی ترد بشه وقتی بهش آرد زدیم. وقتی تفت خورد و به نظرتون میومد که کاملا پخته میتونین خارجش کنین. از این مدل گوشت میتونین واسه رسیپی‌های دیگه‌تون هم استفاده کنین. حالا بهش نمک و فلفل بر حسب علاقتون اضافه کنین و یا هم بهش بزنین. حالا که گوشتا حاضر شد اونا رو اضافه کنین به سالادتون. اون حبه سیرا رو اگه دوست دارین در بیارین یا باشه. ببینین چقدر خوبه اگه کاسه بزرگ داشته باشین توش درست کنین، راحت میتونین همش بزنین. مایونز رو بهش اضافه کنین، سس خردلم بهش اضافه کنین و کامل همش بزنین تا همه جای سالادتون آغشته شه. حالا وقت ادویه هاست. میتونین سالادتون رو بچشین. اگر دوست دارین بهش نمک و فلفل اضافه کنین یا هر ادویه دیگه‌ای که دوست دارین. این ساده ترین ادویه‌ایه که حتما به این سالاد اضافه کنین که خوشمزه بشه. حالا می‌خوایم آب لیمو ترش اضافه کنیم. برای اینکه راحت بتونین لیمو ترش و آب بگیرین، اول روی بردی که دارین یه خود اینطوری قلش بدین، یه ذره بچلونینش. حالا که برشش بزنین راحت تر میتونین تا قطره آخر آب لیمو ترش رو به سالادتون اضافه کنین.
وقتی که اضافهش کردین کامل مخلوط کنین تا اون مزه لیمو ترش به همه جای سالاد برسه. اینم غیر آخرش. به این راحتی یه سالاد خیلی خیلی خوشمزه دارین که 3 جور پروتئین مختلف توش داره به همراه سیب زمینیایی که سریع حاضر شده و کلی هم خوشمزه است. امیدوارم درست کنین و ازش لذت ببرین. آدرس اینستاگرام منم اینجاست، میتونین اونجا منو فالو کنین و محتوای یوتیوب رو زودتر اونجا ببینین و پست رسیپی رو سیو کنین. اگر ویدیو رو دوست داشتین لطفاً چنل یوتیوب رو سابسکرایب کنین و ویدیو رو لایک کنین. حتما با من در تماس باشین، برام کامنت بذارین، سوالاتون رو از من بپرسین تا همه‌شون رو جواب بدم. مواد لازم سالاد خوشمزه‌مون رو اینجا دارین میبینین و مثل همیشه هم ترجمه فارسیشو براتون توی دسکریپشن گذاشتم. مرسی که ویدیو رو تماشا کردین. امیدوارم که لذت برده باشین. 2 ویدیوی پیشنهادی منم یادتون نره تماشا کنین. مرسی، تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.